الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون بهترین اوقات رو آرزو میکنم و اما همچنان در جستجوی گنج عطا هستیم. این گنج بسیار مهمی که انسان رو به قله میرسوند، نامش رو در تاریخ ثبت میکند و قرنها میگذرد و همچنان بر حسناتشون افزوده میشود. من گفتم که انواعی از عطا رو گفتم. یکی عطای مادی هست، انسان ببخشه. یکی دیگه عطای علمی هست و معرفی هست، علمش رو به دیگران منتقل میکنه و این بسیار بسیار مهمه. نوع دیگری از عطا و بخشش عطای در واقع نصیحت هست، بذل نصیحت. تو نصیحت کنی دیگران رو. این به معنی نیست که خودت رو بالاتر از دیگران بدونی. کلمه نصیحت یعنی اینکه خالصانه بخوای دیگران بی عیب باشند، دیگران عیب نداشته باشند، ضرر نبینن، زیان نبینن، راهی رو نرن که ضرر کنن درش. نه اینکه بخوای خودتو نشون بدی. نصیحت این نیست. نصیحت این نیست که بخوای خودتو نشون بدی، به اونا بگی من عاقل‌ترم، به اونا بگی من داناترم، به اونا بگی من با تقواترم. این نصیحت نیست. نصیحت اینه که دیگران رو متوجه سازی که این کاری که من بهت میگم باعث میشه که ضرر و زیان نبینی، باعث میشه که خالص بشی، باعث میشه که درجت بالاتر بره، باعث میشه که راه درست رو بری. و تنها نصیحتم با این نیست که فقط به زبان موعظه کنی، باید همه راههایی رو که منتهی میشه به این که این انسان از اون ضررها و زیانها دوری کند، اون رو انجام بدی براش. پس میگن بذل نصیحت، بخشیدن نصیحت. همونطوری که بذل مال داریم، بذل علمی داریم، بذل نصیحت هم داریم و بخشیدن نصیحت هست که مانند امر به معروف کردن، نهی از منکر کردن. تنها جود و بخشش این نیست که مال رو ببخشی، بلکه جود اینه، کرم اینه که نصیحت رو منع نکنی از دیگران. یکی گفت که یه بار ما میخواستیم یه معامله انجام بدیم، یکی گفت که بعد این که انجام شده ضرر درش بود، گفت که من از اول میخواستم بهتون بگم اینو انجام ندید. خب ولی وقتی که نگفتید، من میدونستم از اول که شما دارید ضرر میکنید ولی نگفتم. خب چه سودی داره الان داری به ما این رو میگی که بیشتر ناراحت بشیم؟ وگرنه بذل نصیحت اینه که منتظر این نباشی. تو داری میبینی این داره به چاه میفته، باید نذاری. تو میدونی که این شخص داره وارد این معامله بشه، این معامله کلاه سرش خواهد رفت، باید جلوشو بگیری. بذل نصیحت میکنی و میری راهنماییش میکنی. یک کسی میخواد با دیگری ازدواج کنه، تو میدونی این دو تا مناسب هم نیستن و از روی ناآگاهی داره صورت میگیره. حرفت رو بزن، اما به اسلوبی که بتونه مؤثر واقع بشه. رسول الله علیه السلام دین رو خلاصه کرده در نصیحت. فرمود الدین النصیحه. دین یعنی نصیحت. یعنی وقتی که این عبارت عربی، یعنی دین همش نصیحته. دین فقط نصیحته. یعنی چی فقط نصیحته؟ یعنی دین خیر و صلاح و خوبی و خیر دیگران رو میخواد و نمیخواد هیچ کسی در ضرر و زیان باشه، یا ضرر و زیان دنیوی یا آخروی. بعد میفرمایند گفتن، سوال کردن قلنا لمن یا رسول الله، برای چه کسی نصیحته؟ پیامبر فرمود علیه السلام قال لله ولرسوله ولعامة المسلمین و ائمتهم. گفت که دین نصیحت برای خدا، نصیحت برای رسول خدا، نصیحت برای عموم مسلمانان، نصیحت برای رهبران جامعه و حاکمان جامعه. همش این نیست که موعظه میکنه. یعنی دین کلا اومده که همه رو حفظ کنه، اومده که حق خدا رو بهش حفظ کنه. دین نصیحت برای خدا یعنی این که این دین اومده که هر چیزی که شک و شائبه ای رو در مورد ذات باری تعالی، در مورد اسماء و صفات خداوند، در مورد عبودیت برای غیر خداوند داره انجام میده،
داره این رو ارائه میده که جلوی شرک رو بگیره، جلوی شائبه رو بگیره، جلوی بد فکر کردن در مورد ذات پروردگار رو بگیره. و لذا هر چه خوب خدا رو به اون شیوهی که درسته و خداوند هست رو معرفی میکنه و جلوی شرک رو میگیره. این نصیحت لله بود. برای رسول هم داره مردم رو دعوت میکنه به این که این رسول فرستاده خدا رو خوب بشناسن که پیامی که داره پیامی برای شما هست. نصیحت برای مردم جلوی ضرر و زیان رو میگیره. کلمه نصیحت کردن به معنی خالص کردن. وقتی که شما یک عسلی رو خالص میکنی، شمعش رو جدا میکنی، موم رو از عسل جدا میکنی، بهش میگن خلوص العسل، یعنی عسل خالص شد. بهش میگن نصحت العسل، میگن نصح عسل خالص شد، نصحه به کار میبرن. و وقتی هم شما شنیدید میگن توبه نصوح، یعنی یک توبه‌ای که بسیار پاک و خالصانه است. پس نصیحت هم یعنی خالص کردن انسان ها از عیب. شما وقتی یک کسی رو موعظه میکنی باید قصدت، نیتت این باشه اون رو از عیب دور کنی. یه چیزی داره ضرر بهش میرسونه، عیب بهش میچسبونه، تهمت بهش میچسبونه، جلوشو میگیری، نمیذاری این اتفاق بیفته. ولی باید علمش رو داشته باشی، بدونی و راه درست رو بری. نه اینکه بعضیا میان با نصیحت کردن کارو بدتر میکنن. باید بدونی چه راهی رو بری که واقعا این کارو بکنی. مثال عرض میکنم، مثلا شما یه اثری دارید که میخواید موم ازش جدا کنید، ولی به جای اینکه این کارو بکنید، روشی رو که به کار میبرید اثر رو کلا داغون میکنید و فاسدش هم میکنید و آت و اشغال توش میریزید. شما ازش میگیرید ولی چون روشتون غلط بوده اثر رو هم خراب میکنید. اما اگر روش درست باشه، بهترین روش رو به کار ببری، هم اصل رو خالص کردی، هم موم رو جدا کردی، از هر دوش درست استفاده میکنی. نصیحت کردن هم دقیقاً همینطوره. وقتی شما میرید یک انسانی رو نصیحت میکنید، میخواید که آت و اشغال ها رو ازش دور کنید، اخلاقای بد رو، رفتار بد رو، تصرفات غلط رو و تصمیم های غلط رو ازش دور کنی، کمکش میکنی که اون گونه که لازم انجام بدی و نتیجه مطلوب بگیری. و اما عطای چهارم عطای جسدی هست. یعنی شما خداوند جسمی رو بهت داده، قدرتی رو بهت داده، اینه که از این جسم و توانایی برای کمک کردن به دیگران اقدام کنی. میبینید یک کسی رو میبینید داره گذر میکنه، میبینید یک کسی بارش افتاده، بارش رو بار نمیکنه. یک کسی نیاز داره به کمک بدنی تو، کمکش نمیکنی. فقط همین که یک طرف این خورجین رو بگیری کار اون راه افتاده، اما این کار رو نمی کنی. مسیر راه داری میری، از مسیری میبینی یک طرف یک شب ماشین ایستاده، ماشینش هم پنچر شده، اما گذر میکنی، توجه هم نمی کنی که شاید بتونی کمکش کنی. این بهش میگن عطا. انسان در هیچ موقعی از عطا کردن و بخشش کوتاه نیاد. مخصوصا اگه کسی خداوند جسم توانایی بهش داده، باید حتما برادر مسلمانش رو، انسان مسلمان رو، هر انسان دیگری رو هم کمک کنه که بتونه از اون وضعیت بیاد بیرون. میگه مثلا در بعضی مواقع کسی رو میبینی که تو مسیر افتاده، نمیتونه بره، سوارش کن، ببر برسون. و پیامبر علیه السلام فرمود کل یوم تطلع فيه الشمس يعدل بين الاثنين صدقة ويعين الرجل على دابته فيحمل عليها او يرفع عليها متاعه صدقه. میگه هر روزی که خود آفتاب اون روز طلوع میکند، بین دوتا هست که صدقه است. یکی این که یعین الرجل علی دابته، یک کسی رو کمک میکنی و سوار میکنی بر ماشینت یا سوارش میکنی بر الاغت و جای میرسونی. یا میگه یرفع علیها متاعه، یا اینکه وسایلش رو اون میذاری. ببینی یک شخصی وسایلش افتاده، میذاریش تو ماشین خودت، میرسونیش، کمکش میکنی. اینه که خداوند این رو به عنوان صدقه برای اون نوشته است. و برداشتن خار و خاشاک از مسیر راهتون. میگه که ایمان بضع و ستون شعبه او بضع و سبعون شعبه، اعلاها قول لا اله الا الله، ادناها اماطة الاذى عن الطریق. ایمان میفرماید که حدود 60 اندی شعبه یا 70 اندی شعبه داره.
فرع داره، مثل یه درختی که ریشش توی زمین عمیقه و شاخه و برگهاش به هر طرف تنیده، 70 و خورده شاخه داره. و میفرماد بالاترین و مهمترین این شعبه ها، فرعهای ایمان، لا اله الا الله هست. پایین ترینشون هم برداشتن خار و خاشاک در مسیر راه مردمه. میبینید در جایی داری حرکت هستی، یه خیابونی، یه کوچه‌ای میبینی چیزی اونجا افتاده که میتونه مردم رو اذیت کنه. یه شیشه افتاده میتونه ماشین رو پنچر کنه، میتونه پای کسی رو زخمی کنه، میتونه مانع کاری بشه، اونو برمیداری. درختی افتاده امکان داره یک کسی بیاد و نفهمه باش برخورد کنه، اونو برمیداری. مهم اینه که برداشتن هر چیزی که سبب آزار دیگران می شود یک شعبه از ایمانه. خدا جسد بهت داده برای اینکه ازش استفاده کنی. این جسم رو بهت داده که بتونه در خدمت خودت و خلق الله باشه. در جایی میری میبینی که یه عده‌ای دارن مزاحم ناموس یک شخصی شدن، تو هم قدرتش رو داری ازش دفاع کنی، دفاع کن. خداوند خیر و برکتش رو بهت میده. نیاز به این نیست که مردم بیان حتما بهت بگن یا حقوقی بهت بدن یا دستمزدی بگیری تا کاری بکنی. شما همه داستان حضرت موسی رو شنیدید. حضرت موسی علیه السلام وقتی که از مصر بیرون رفت رسید به جایی که مدائن بود. در اونجا دید که تعدادی بر سر آبی هستن، اونم رفت کنار اون آب، خلاصه یا آبی بنوشه، آبی به سر و صورتش بزنه و که نشست یک کناری. دید مردا همه میان گوسفنداشون رو از اون چشمه آب میدن و میرن، اما 2 تا دختر اون کنار ایستادن و منتظرن خلوت بشه که بیان گوسفنداشون رو آب بدن. حضرت موسی منتظر نمیشه بگه به من چه، نمیگه به من چه، چون عطا داره، بخشش داره، بذل داره. میره جلو، مبادرت میکنه و میره جلو میگه شما مشکلتون چیه؟ اون دختران بهش میگن که ما پدرمون آدم پیریه، نمیتونه بیاد و ما اومدیم که این گوسفندا رو آب بدیم، منتظریم که خلوت بشه، خب نمیتونیم با مردا خلاصه داخل قاطی مردا بشیم و بریم آب بدیم به گوسفندامون. منتظریم خلوت شد ما آب میدیم به گوسفندامون و میریم. اونجاست که حضرت موسی میگه اونا رو کنار بشینید شما، و ایشون میاد گوسفنداش آب میکشه و آب میده به گوسفنداشون، اگه آب لازم داشتن برمیداره بهشون میده و اونها میرن. حضرت موسی نه اونها رو میشناسه، نه انتظاری ازشون داره، اصلا کلا غریبه در اون شهر، در کل شهر غریبه، اهل مدائن که نیست، اهل اون شهر اصلا نیست. در اونجاست که اینا فرزندان حضرت شعیب بودن، این 2 تا دختر برمیگردن و به پدرشون میگن یا ابتی این خیر من استاجرت القوی الامین. ای پدر من، اون کسی که به اجرت بگیری آدم قوی و امین باشه. این آدم هم امانتش رو ثابت کرد به ما، هم قوتش رو ثابت کرد. قوی بود چون تونست با اون مردم منافسه کنه، بره آب بکشه. امینم بود چون هیچ طمعی در ما نداشت، از ما چیزی نخواست و امانتدار بود، چشم بد به ما نداشت. این خیلی نقطه مهمیه. لذا پیامبرم دستور داد بادروا بالاعمال فتنا، میگه مبادره کنید به اعمال صالح قبل از اینکه فتنه ها بیاد، قبل اینکه این توانایی رو از دست بدید. توانایی جسم ما از دست میره. اگر کسی از جسمش بخشش کرد، خداوند قوت بیشتر میده. لذا اون کسایی که از جسمشون به درستی کار میکشن و ورزیده میکنن این جسم رو، خداوند قوت بیشتر بهشون میده، سلامت بهشون میده. اما اونایی که نشسته دست به کاری نمیزنن، میخورن و میخوابن و هیچ حرکتی ندارن، کم کم دچار صدها بیماری میشن امروز که شما میدونید. قند و خون بالا، چربی بالا، فشار بالا، بعد چاقی فراوان و کم کم هم عضلات آب میشه، از بین میره. اون وقته که نمیتونه هیچ کاری رو انجام بده. اما اون کسی که داره از این جسم کار میکشه، خداوندش برکت میده و قدرت میده و سلامتی میده. و اینه که انسان باید
حتما زکات بدنش رو هم بده و اونم اینه که به دیگران کمک کنه. قدرت داده خداوند، دست داده، پا داده، چشم داده، کمک کن به دیگران اگه میتونی. منتظر چیزی هم نباش. یکی دیگه از انواع عطا روحی هست یا معنوی بگم. همونطوری که کسی امکان داره که جانش رو در راه خدا بده و امکان داره جانش رو بده در راه اینکه یک انسانی رو نجات بده از غرق شدن و امکان داره جان خودش رو از دست بده. اینا همه قربانی کردن یا فداکاری روحی هست. شما روح تو از دست میدی به خاطر اینکه عده‌ای نجات پیدا کنن. وقتی که کسی خودش رو در معرض خطر قرار میده که مردم نجات پیدا کنن، این فداکاریه، این قربانی دادنه. وقتی که یک انسانی آماده هست به دل دشمن حمله میکنه تا بلکه دیگران نجات پیدا کنن. به خاطر همینه که شهید فی سبیل الله درجاتش بسیار عالیه، برای امنیت کشورش، برای امنیت شهرش، برای امنیت مردم دیگه، برای حفظ آبرو و حیثیت و ناموس مردم شهرش جانش رو میده. این عطاست. به خاطر همینم که هست خداوند میفرماد اونایی که شهیدن نمردن، عند ربهم یرزقون، رزقشون نزد خداونده. لذا میبینیم در اونایی که برای اعلای کلمت الله و برای دفاع از مظلومی قیام میکنن، جلو ظلمی رو میگیرن، جلو دشمنی رو میگیرن، خداوند میفرماد ان الله اشتری من المؤمنین انفسهم و اموالهم بان لهم الجنه یقاتلون فی سبیل الله فیقتلون و یقتلون وعدا علیه حقا فی التوراة والانجیل والقرآن. میگه این وعده ای که خداوند به این کسایی که دارن در راه خدا می جنگند، این وعده رو داده هم در تورات، هم در انجیل، هم در قرآن. و میفرماد خداوند از مردمان جانشون رو میخره، اموالشون رو میخره و بهشت رو بهشون میده. و اینه که عطای روحی هم خیلی مهمه، ولی به اضافه این عطا اون بخش معنوی که خیلی مهمه اینه که بتونی امید به دیگران بدهی، بتونی به دیگران غم و غصهشون رو برداری، از لحاظ معنوی تقویتشون کنی، امیدوارشون کنی به رحمت خداوند. این بسیار بسیار مهم هست. المهم عطا گنجی است از گنجینه‌های مهم دینی که باید از اون به دنبال اون بگردیم و اون صفت رو در خودمون زنده کنیم. منتظر نباشید، بخل نورزید. انسان بخیل انسان مذمومیه، بخل صفت بدیه و سعی کنید که معطی و دهنده باشید، زیرا که معطی اصل خداونده و عطا کننده همه هستی خداوند است و این صفت رو در خودتون تقویت کنید. تا برنامه دیگر و فرصتی دیگر همه شما عزیزان رو به خدای بزرگ میسپارم. و صلی الله و بارک علی محمد و علی آله و صحبه اجمعین.